سلام، خیلی ویلکام به چنل لذت خیاطی. این دفعه جنگ نداریم، میخوایم براتون آموزش بذاریم، بریم یه خورده دانش خورد کنیم ببینیم چه خبره. فعلا که خانم طراح قهر کرده با دوربین، برعکس نشستن ایشون. سلام، من مریمم، خوش اومدین. تم عینکه؟ بله. آقا خودش میخورد تو سر کوکو ها. قربونت برم، مراقب باش. کله عینک میندازی با من؟ خدایی این قشنگ تره. نه خداش. خدایی قشنگ تره. نه خداش. بچه‌ها کدوم قشنگ تره؟ این یا این؟ کدوم؟ کدوم؟ طراح 4 سال درس خوندی، کارشناسی طراحی دوخت گرفتی. خب به نظرت اگه یه نفر ازت بپرسه من میخوام وارد این کار بشم، از کجا باید شروع کنم؟ چی میگی؟ خیاطی اصلا از کجا شروع میشه؟ خیاطی آکادمیکش رو بخوایم در نظر بگیریم از الگوی دامن شروع میشه. خب یعنی الگوی دامن رو میان یاد میدن، بعد الگو رو میندازیم روی پارچه، برش میدیم، میدوزی یعنی دوخت رو یاد میدن به نظرتون؟ بله. میگه دوخت رو یاد میدن. خب دوخت رو ببینیم که آیا واقعا بهت یاد دادن؟ نمیدونم نظر شماها چیه. به نظرتون تو دانشگاه فنی حرفه‌ای دوخت رو آموزش دادن؟ حالا کامنت ها رو بعدا میریم میخونیم دیگه، درسته؟ خب بذار من یه سوال بپرسم ببینم که آیا واقعا بهت یاد دادن یا نه. چون خب یه چیزی که طبیعیه همه میدونن، دانش بازار با دانش فضای آکادمیک یعنی بحث کتاب و اینجور چیزا خیلی فرق میکنه. همه رشته ها همینه دیگه، غیر از اینه مگه؟ اصلا چیزی که تو دانشگاه گفته میشه، چه تو رشته‌های حسابداری، دکتری، مهندسی، حتی رشته‌های اجرایی و فنی، خب همیشه چیزی که تو دانشگاه بوده با بازار فرق میکرده. قبل از اینکه پارچه رو برش بزنی اتو میزنی؟ بستگی به پارچه‌اش داره. یعنی چی؟ اگه پارچه‌ای باشه که خب خیلی چروک بشه، مثلا جنسش طوری باشه که سریع چروک بشه، آهار داشته باشه، اینا رو اتو میزنی. خب یعنی پارچه‌های نخی دیگه، پارچه‌های نخی زود چروک میشن، پس اتو میزنی قبل از برش. خب طبیعتا پارچه‌هایی که الیاف مصنوعی ان مثل پلی استر که چروک نمیشن، آره نه، درسته؟ اینا اتو نمیزنید. بعد از اینکه بدوزی چه بلایی سر اون پارچه میاد؟ هیچی دوختید دیگه. پس طبیعتا دوخت رو اصلا بهتون آموزش ندادن. چرا؟ ندادن دیگه، آموزش ندادن دیگه. خب الان دوختیم دیگه، مثلا خب دوختیم. پارچه پلی استر چون الیاف مصنوعیه زیر اتو جمع میشه. خب پس اتو نباید بشه دیگه. خب زیر اتو جمع میشه، یعنی شما از مثلا سایز 44 الگو در میاری میبری، بعد خب مجبوری بعد از اینکه دوختی اتو بزنی دیگه. بعدی که اتو زدی چی میشه؟ سایز 44 میشه 40. یعنی واسه من میدوزی ولی پسرم باید بپوشه چون من کوچیک‌تره. پسر داری؟ نه ندارم. آقا چیز نشه، خدای حاشیه نشه، ولی خب من مجردم هنوز. من خدا حفظتون کنه. خواهش میکنم. پسر ندارم. خدمت عرض کنم که خب این بلا سر چیز میاد، سر پارچه میاد. یعنی اومدن آموزشی رو بهت دادن که ناقصه. یعنی مثلا الان شما به من قرمه سبزی پختن رو یاد میدی، اون تا لوبیا و گوشتش میای جلو، سبزیش رو توضیح نمیدی به من. بعد میگی خب من که قرمه سبزی رو یاد دادم برو بپز. بعد هر کی به من بگه بلدی بپزی میگم حدوداً بلدم بدون سبزی. به نظر شما میشه همچین چیزی؟ امکان پذیره؟
اصلا آموزش حدودی داریم ما؟ تموم شد. خیلی تاثیرگذار. خب حالا از شوخی بگذریم، چرا اتو نمی‌کنی؟ خب اینجوری بهمون یاد دادن. پس فی‌الواقع دوخ رو بهت یاد ندادن. یعنی اگر اتو نزنم لباسو، یعنی فکر میکنی که بهت یاد دادن. این خیلی بده. این توهم من بلدم، من میتونم میاره. دقیقاً اتفاقی که واسه اکثرا افتاده. یعنی مثلا الان خیلی هستن متقاضیان تو ثبت نام تو کلاس هامون، وقتی تماس میگیرن میگن ما الگو رو میخوایم، اصلا دوختو بلدیم، ما دیپلم خیاطی داریم، نمیدونم 3 تا آموزشگاه رفتیم، چند تا متد بلدیم، مگه غیر از اینه؟ اکثرا تماس میگیرن همینو میگن دیگه، میگن ما آموزشامون رو دیدیم و عرض به خدمتتون که همه چی رو بلدیم. خب این میشه توهم مهارت داشتن. خب همین اتفاق میفته که اون دانشجو از دانشگاه میاد بیرون یا میره یه آموزشگاه خصوصی آموزش میبینه، بعد میگه خب من بلدم، چرا نمیتونم کار بکنم؟ در صورتی که نمیدونه بلد نیست. ببین الان در واقع اینطوری که جواب دادی، خیاطی از الگوسازی شروع میشه. آره. درسته؟ خب میای از الگو شروع میکنی بدون اینکه پارچه شناسی رو بلد باشی. آره دیگه. حالا الگو رو در میاری، سایز 44 میدوزی، سایز 38 تحویل میدی. خب الان الگو به چه دردی خورد؟ هر کی میتونه جواب بده دیگه، کامنت بذارید اصلا، یا شما الان جواب بده. الان الگو چه کاری این وسط انجام داد؟ وقتی من بعد از اینکه الگو رو در آوردم درست نمیبرم، درست نمیدوزم، درست اتو نمیکنم، بعد به چه نتیجه میرسیم؟ اینجور مواقع معمولا به چه نتیجه میرسن؟ میگن متدمون خوب نبوده. آره دقیقاً. پس چیکار میکنن؟ میگن خب گرلاوین خوب نبوده، بریم حالا موله رو یاد بگیریم، حالا بریم متریک رو یاد بگیریم، حالا بریم الگو آماده بخریم. الگو آماده ای که دروغ محضه. بزرگترین اشتباه هر الگو سازی اینه که با الگو آماده کار بکنه، که من بهشون میگم دلال های الگو فروش، که دارن شدیداً تیشه به ریشه صنعت پوشاک میزنن. اصلا بدترین نوع کار کردن، کاسبی کردن، اینه که از راه الگو فروشی پول در بیاری. محتوای قبلی من داخل حالا پیج این اینستاگرام و سایت من هستش دیگه، برن نگاه کنن دوستان. وقتی شما این موضوع رو نمیدونی، یعنی هنوز دوخت و اتوکاری رو تبحر پیدا نکردی، یعنی در واقع پارچه رو نمیشناسی. وقتی پارچه رو نمیشناسی، وقتی مثلا من نمیدونم نخود چه کاری میکنه، گوشت گوسفندی با گوشت گوساله چه فرقی داره، اینو من هیچ وقت نمی‌دونم. خب مثلا نمک با نمک چه فرقی داره، این ادویه با اون ادویه چه فرقی داره، چطوری میخوام آشپزی بکنم؟ من توهم آشپزی کردن دارم، یعنی هر چی دم دستم بیاد میریزم تو غذا، بعد میگم من آشپزم دیگه. همه خانومایی که آشپزی بلدن میدونن دیگه این موضوع رو، اصلا نمیشه همینجوری مواد رو با هم قاطی کرد. خب طبیعتا پارچه هم همینه. شما اگه ندونی با چه پارچه‌ای چه رفتاری باید بکنی، اصلا فرق بین الیاف طبیعی و الیاف مصنوعی رو ندونی، نمیدونی که الان مثلا زمستانه است من باید چه پارچه‌ای استفاده بکنم، تابستانه چه پارچه‌ای باید استفاده بکنم. الان یعنی شما میگید که خیاطی از الگو کشی شروع نمیشه؟ نه، خیاطی از الگو سازی شروع نمیشه. پس از چی شروع میشه؟ خیاطی از اتوکاری شروع میشه. دقیقاً برعکس چیزیه که به اکثرا چه تو آموزش‌های خصوصی چه جاهای دیگه فضای آکادمیک داره گفته میشه. میگن شما الگو ساز شو. تازه خیلی‌ها که از طراحی شروع میکنن، یعنی به بسم الله زنگ میزنن، خیلی‌ها زنگ میزنن به من میگن که ما میخوایم طراح بشیم، بعد ولی نمیخوایم پشت چرخ بشینیم، از دوزندگی خوشمون نمیاد، اتوکاری نمیخوایم بکنیم. دقیقاً کاری که من میخواستم بکنم. اصلا این همچین چیزی امکان نداره. چرا؟ چون ما تو ایران داریم زندگی میکنیم، تو اروپا نیستیم که.
اگه اروپا بود میگفتیم کار سیستمی داره انجام میشه، یعنی هر کسی تو هر قسمتی تخصص داره وارد یه زنجیره کاری میشه و تخصص خودش رو اجرا میکنه و اون همکار بغل دستیش میاد این تخصص رو کامل میکنه. ولی وقتی ما تو ایران داریم انفرادی کار میکنیم باید جامع الاطراف باشیم. نمیتونیم بگیم آقا من از طراحی شروع میکنم. بعد اصلا ما چیزی به اسم طراح نداریم تو ایران. کی گفته ما تو ایران طراح داریم؟ چرا نداریم؟ نداریم. خب حتما یک طراح حتما باید خیاطی بلد باشه. آقا کی میگه ما تو ایران طراح داریم؟ شما طراح تو ایران میشناسی؟ همه کپیکارن. من 27 ساله دارم کار میکنم، حداقل 37 تا ژورنال دارم، تو هر ژورنالم 30 تا عکسه، 30 تا مدله، بالای 1,000,000 دست لباس دوختم، بالای حداقل چند تا بهت بگم، من بالای 20,000 تا الگو بیشتر در آوردم تا الان، مدل های مختلفا. من کپیکارم. من این که یه عالم یقه بلدم، یه عالم جیب، مچ، فلان، همه اینا رو بلدم. ماها کپیکاریم، توهم طراحی لباس داریم. این که من یقه انگلیسی رو بذارم رو جیب 2 فیلتابه یه مچ مردونه بهش اضافه کنم که طراحی نیست. این ترکیب کردن چند تا تیکه، چند تا تکنیک، چند تا مدل با همه. طراح به کسی میگن که 0 تا 100 یه کاری رو طراحی بکنه که نمونهش تو دنیا نباشه یا حداقل نصفش جدید باشه. خب اونا میرن دیگه تو شاخه فکر کنم فول فشن و اینا دیگه. نه ببین طراحی داریم میگه. عادی مثلا نه دیگه ببین ما باید بتونیم به صورت ریز اینو تفکیک بکنیم. خب که اصلا طراح یعنی چی؟ کپیکار یعنی چی؟ ترکیب کننده یعنی چی؟ ماها تو ایران همه کپیکاریم به چند دلیل. یک، بازارمون جواب این تنوع رو نمیده. خب محدودیت پوشش داریم، محدودیت مواد اولیه داریم، یعنی پارچه و دکمه و خرج کار و متریال تو ایران تنوع آنچنانی نداره. ما واقعا تو مضیقه هستیم. خب و فضایی نداریم که بیایم انواع اقسام ایده‌هامون رو اجرا بکنیم و به نمایش بذاریم. بعد توان ریسک اون الان شما وقتی میری پیش تولید کننده میگی من طرح جدید دارم، بین 1000 تا طرح شاید یه دونش تایید بشه، شاید نهایتا پرش 10 تاش تایید بشه، 990 تاش میمونه. چرا؟ چون کسی قدرت ریسک کردن رو مدل جدید رو نداره. میگه اومدیم و اینو زدیم و فروش نرفت، من اون وقت چه خاکی تو سرم بریزم. ببینید دوستان، من بخوام بهتر توضیح بدم، ما تو ایران طراح لباس داریم، طراحان خیلی خوبی هم داریم که در حد بین‌الملل دارن کار میکنن، خارج از ایران و حتی داخل ایران. ولی یک موضوع رو دقت بکنید، تعدادشون خیلی کمه، ولی افرادی که ادعا میکنن ما طراح لباسیم تعدادشون خیلی زیاده. من این رو جهت آگاهی دارم میگم، دقت کنید که دچار توهم طراحی لباس نشید. مثلا یه نفر میگه آقا من طراحم، دارم کار دست انجام میدم، طرحهای خاص میزنم، اون میشه بله طراح، منتها اکسسوری درست میکنه. اینو دقت کنید. خب کسی که بخواد بگه من طراح 100%م، خیلی تعدادشون تو ایران کمه و شما باید فرق بین کپیکار و طراح لباس رو بتونید تشخیص بدید که اگر کپیکار هستید خودتون رو به طراحی نزدیک بکنید و اون رو جزء هدفتون بذارید و مطمئن بشید که هنوز بهش نرسیدید و براش تلاش بکنید. این موضوع رو خیلی دقت بکنید. ولی خب متاسفانه تو ایران بازار طراحان لباس زیاد بازار داغی نیست که امیدوارم به زودی این تغییر بکنه با تغییر کردن شرایط و بالا رفتن مهارت آکادمیک تو دانشگاه و فنی حرفه‌ای و بازار. و این نکته رو یادتون نره که خیاطی از دوخت اتوکاری شروع میشه، نه از الگو سازی.
دوستان حتما لایک و کامنت و سابسکرایب رو یادتون نره، اون زنگوله رو آل بذارید و اگر نظری دارید حتما کامنت بذارید، انتقاد دارید حتما کامنت بذارید، سوالی دارید بپرسید که تو برنامه‌های بعد به چالش بکشیم و در موردش صحبت بکنیم. و شک نکنید که در برنامه‌های بعدی ما بخش‌های آموزشی داریم و قراره که بیایم قسمت‌های مشخصی از این پروسه خیاطی رو به بحث بشینیم و بین دانش بازار و دانشگاه بیایم ببینیم که چه اختلافاتی وجود داره.